سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم چشماتون به جز زیبایی چیزی نبینه و دستاتون پر از خیر و برکت باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنم. به کوی میکده هر سالکی که ره دانست، دری دگر زدن اندیشه تبه دانست. زمانه افسر رندی نداد جز به کسی، که سرفرازی عالم در این کله دانست. بر آستانه میخانه هر که یافت رهی، ز فیض جام می اسرار خانقه دانست. هر آن که راز دو عالم ز خط ساغر خواند، رموز جام جم از نقش خاک ره دانست. ورای طاعت دیوانگان ز ما مطلب، که شیخ مذهب ما عاقلی گنه دانست. دلم ز نرگس ساقی امان نخواست به جان، چرا که شیوه آن ترک دل سیه دانست. ز جور کوکب طالع سحرگهان چشمم، چنان گریست که ناهید دید و مه دانست. حدیث حافظ و ساغر که میزند پنهان، چه جای محتسب و شحنه پادشه دانست. بلند مرتبه شاهی که 9 رواق سپهر، نمونه‌ای ز خم طاق بارگه دانست. خب دوستان، در این غزل حافظ با به کار گرفتن یه سری اصطلاحات عارفانه خواننده رو به یک سری رموز عرفانی دعوت میکنه و با همه این الفاظ عارفانه اما در بیت آخر بنا به مصلحتی از پادشاه زمان خودش یاد میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه امید بستن و امید داشتن به کسی به جز خداوند متعال و چشم داشت از دیگران میتونه یک اشتباه بزرگ در زندگی همه ما باشه. و حافظ میگه شما زمانی میتونید در زندگی خودتون به پیروزی واقعی برسید که دلتون با خداوند باشه، امیدتون به خداوند باشه و تنها به خدا توکل کنید. در راهی که پیش روتون هست از این شاخه به اون شاخه نپرید. تصمیم نهاییتون رو بگیرید. با این شاخه اون شاخه کردن، با راهتون رو عوض کردن، تصمیمتون رو عوض کردن، فقط زمان رو از دست میدید و موفقیتتون رو به تأخیر میندازید، چون نمیتونید تمرکز کافی روی یک موضوع داشته باشید. و شاید در یک قدمی موفقیت باشید، در یک قدمی رسیدن به نتیجه مطلوب باشید، اما دقیقاً همون لحظه اون کار رو رها میکنید و به سراغ کار دیگه ای میرید. پس تصمیم جدی و نهاییتون رو بگیرید و در یک کار ثابت قدم بمونید. ستاره اقبال شما درخشان هست. از رحمت خداوند ناامید نشید و بدونید هر شکستی مقدمه‌ای هست برای پیروزی. مطمئن باشید همه افراد موفق در پس موفقیت هاشون قبل از هر چیزی شکست های زیادی رو متحمل شدن و پذیرفتن. پس شما هم باید از شکست هاتون به عنوان مقدمه‌ای برای پیروزی نگاه بکنید. در مورد نیتی که دارید حافظ میگه سعی کنید با فکر باز، با دقت و مشورت راه درست رو انتخاب بکنید و در اون مسیر قدم بذارید تا به موفقیت برسید. از بخت و اقبالتون، از شانستون گله و شکایت نکنید و همتتون رو بیشتر بکنید. شاید خیلی وقتها همت رو نباید به
گردن قسمت انداخت. خیلی وقتا ما هستیم که کمکاری میکنیم و از زمین و زمان گله و شکایت داریم که چرا به نتیجه نمیرسیم، چرا هر چی تلاش میکنیم به موفقیت نمیرسیم. و خب اگر با خودمون منطقی فکر بکنیم میبینیم به اون اندازه‌ای که توقع داریم تلاش هم نکردیم. و حافظ میگه نیت شما به شرط داشتن صبر و استقامت و پایداری قابل اجرا هست، چون فکر و اندیشه شما، چیزی که در ذهن شما هست، قابل تحسینه، اما برای اجرای اون یک راه دشوار و طولانی در پیش دارید که باید تحمل رنج و دوری رو هم داشته باشید تا بتونید با مشکلات مواجه بشید و مقابله بکنید. حافظ میگه شما شخصی خوش برخورد، آدابدان، سخاوتمند و مهربون هستید و متاسفانه به همین دلیل هم خیلی وقتها اطرافیانتون، دوستاتون قدر محبت خالصانه شما رو نمیدونن، ارزش واقعی شما رو نمیدونن و بی‌توجه هستن. این باعث ناراحتی شما میشه و گاهی وقتها به فکر فرو میرید که ای کاش این خوبی ها رو در حق اطرافیانتون و دوستانتون نمی کردید تا اینطور بی ارزش نشید، تا اینطور نادیده گرفته نشید. اما توصیه حافظ به شما اینه که ذات خوب خودتون رو با بدی دیگران مقایسه نکنید و به خاطر اینکه یک عده قدر نشناس هستن شما نخواهید تغییر مسیر بدید. دوستان، اگر کسی در اجرای نیتی که در ذهنتون هست به شما وعده و وعیدی داده که بهتون کمک میکنه یا همراهیتون میکنه و شما رو در این مسیر به موفقیت میرسونه، بهتر خیلی به حرفاش توجه نکنید، چون در واقع اون شخص اصلا نمیخواد که شما موفق بشید و بیشتر کاری میکنه که موفقیت و کارهای شما به تأخیر بیفته و انجام نشه. و در واقع حافظ اینجا مشخصات شخصی رو میده که قد بلند و سفید رو هست و بینی کشیده داره با انگشتانی بلند. این شخصی هست که به شما حسادت میکنه و بهتر ازش دوری بکنید. شما به راه خودتون ادامه بدید و بذارید حسودان هر کاری که میخوان بکنن، هر فکری که میخوان بکنن انجام بدن کارشون رو و فکرشون رو عملی بکنن، چون افکار اونها نمیتونه شما رو از پا در بیاره مگر اینکه خودتون بهشون اجازه بدید. و اگر غیر از این باشه، اگر شما راه خودتون رو برید و به افکار و حرفای اونها بی توجه باشید، مطمئن باشید که در آینده انسان موفقی خواهید شد. در این راه راز دلتون رو با کسی در میون نذارید، با کسی همدردی نکنید، با کسی درد و دل نکنید و بدونید که افراد موفق همیشه کارهای زیادی رو انجام میدن برای موفق شدنشون و باز هم امید دارن به برنده شدن. اما افراد ضعیف انقدر خودشون رو گرفتار کارهای بیهوده میکنن که وقتی برای انجام کارهای ضروری ندارن. پس سعی بکنید همیشه برای خودتون کارهاتون رو اولویت بندی بکنید و کارهای ضروری و مهم رو زودتر از همه انجام بدید. دوستان، حافظ میگه شخصیت و فطرت هر کسی از اعمال و رفتارش مشخص میشه و به قول معروف قدر زر رو زرگر میدونه. هر چیزی در این جهان فانی و گذرا هست به جز خوبی، عشق، کار نیک و نام نیک. اگر در حال حاضر گشایشی در کارتون نمیبینید و فکر میکنید توی یک مرحله استوب خوردید، پیش نمیرید، بدونید که مصلحت شما در این نبوده. شاید باید الان توی این موقعیت قرار میگرفتید، شاید باید الان توی این شرایط بودید که کارتون پیش نره و اگر کارتون پیش میرفت خب شاید اتفاقات خوبی هم برای شما در پی نداشت، وگرنه خداوند از حال همه ما مطلع هست و همیشه در کنار ما هست و همیشه به ما کمک میکنه.
در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، در مورد هدفتون، حافظ میگه همه چیز در اختیار شما قرار میگیره. هیچ ترس و واهمه‌ای به خودتون و به دلتون راه ندید. به جای اون با یک اراده قوی و محکم عزمتون رو جزم بکنید و همونطور که گفته شد تصمیم نهایی بگیرید. از این شاخه به اون شاخه نپرید. تردیدها مثل رشته هایی هستن که دور ذهن شما رو احاطه میکنن و جلوی فعالیت خوب شما رو میگیرن، جلوی موفقیت شما رو میگیرن و نمیذارن شما حرکت رو به جلو داشته باشید. همین الان تصمیم بگیرید که این افکار پوچ و بیهوده، این ترس، این شک، این دودلی ها رو از ذهنتون بیرون بکنید و تصمیم نهاییتون رو بگیرید. سعی کنید قدر زندگی رو بدونید، قدر لحظاتتون رو بدونید و از اون نهایت استفاده رو بکنید. و شاید بد نباشه که خیلی وقتها ما از اون قدرت طلبی و زیاده خواهیمون دست برداریم. زمانی که از اون زیاده خواهیمون دست برداریم، به همون چیزهایی که داریم قانع باشیم و لذت ببریم، آرامش بیشتری در زندگیمون تجربه خواهیم کرد. و در آخر هم دوستان، اگر نیت مسافرت داشتید، باید بگم در حال حاضر سفر به صلاحتون نیست. در مورد خرید و فروش هم باید بگم هم خرید هم فروش هر دو براتون سودآوره. و در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم طلاق در حال حاضر مقدماتش در حال فراهم شدن هست و کمی زمان میبره و ازدواج هم براتون اتفاق خواهد افتاد. باید کمی صبوری بکنید، اما هر دو براتون اتفاق خواهد افتاد. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که صابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارم.